آزرا دیگه رابطمون خراب شده. نمیتونیم با هم کنار بیاییم. میدونی چیه مونا، تو هرچی میخوای بگی بگو، اما من شما دوتا رو وسط راه ول نمی کنم. چرا سعی میکنی خدا باشی؟ من میخوام انسان باشم. ای خدا، آخه واقعا خودت خوب میدونی عروسی و خوشیشو ما کردیم، ولی تاوانشو آزرا داره پس میده. بیچاره کم عذاب میکشه، شما هم میخواین طلاقش بدم، میخواین دغمرگش کنم. هیچ وقت این کارو نمیکنم. طلاقش که میدی شاهمیر، فقط این که به حرف ما نه، از رفتارهای خودش خسته میشی. چی شده؟ چی شده؟ بیا اینجا دراز بکش. وقت دراز کشیدن نیست، بریم بیمارستان. مطمئنی؟ آره مطمئنم، بریم. هی آزرا، عشق تو چه ارزون فروختی، ولی چاره ای نیست. لیاقت عشق تو همینه، حتی بذاریش سر کوچه گدا هم برش نمیداره. بی خیال، فعلا با همین میگذرونم. پسرم، آخه مگه من جون دارم که بیام بیمارستان؟ برو خواهراتو بردار ببر. برو، آفرین. بچه‌تم انشالله به خوبی و خوشی به دنیا میاد. من دیگه پیر شدم، حوصله انتظار کشیدن تو بیمارستان رو ندارم. مامان جان اصلا حالش خوب نیست، داره درد میکشه. شما بهتر این چیزا رو میفهمی. اونجا بهتون نیاز داریم. بیاید بریم. آخه پاهام اصلا جون ندارن شاهمیر جان. الانم که شبه، شاید بچه تا فردا صبح به دنیا نیاد. من که نمیتونم منتظر وایسم، میترسم منم بیفتم رو تخت بیمارستان. میدونی که فشار خونم بالاست. باشه. آروم، مواظب باش. شاهمیر، یه لحظه تو اینجا وایسا. باشه آزرا، حال مونا خوب نیست، میتونی با هم بیای لطفا؟ کسی دیگه حاضر نیست با همون بیاد بیمارستان. دیوونه شدی شاهمیر؟ نکنه میخوای منو بکشتن بدی؟ دیدی؟ لطفا با من بیا. من تنهام، نمیدونم چی کار باید بکنم. بریم. آخ وسایل بچه رو فراموش کردم، میشه لطفا بیاریش؟ بچه به دنیا میارم ولی تو مامانش میشی. بچه من تو رو مامان صدا میزنی.
اصلا حتی یه بچه تو آغوشت نیست. نه محبت شوهر، نه دلگرمی بچه. آروم باش مونا، آروم باش. چیزی نرسید، چیزی نمونده، چیزی نمونده. الان میرسه. شاهمیر یه لحظه اینجا وایسا. ماشینو نگه دار. اما چرا آخه؟ میخوام یکم خرید کنم. ماشینو نگه دار لطفا. این دیوونه شده. شاهمیر برو. تو دیوونه شدی؟ عقلتو از دست دادی؟ تو عقلتو از دست دادی. بچه منو کشتین. فکر کردین حالا باهاتون میام بیمارستان؟ ممنون که منو رسوندی. ای خدا. شاهمیر برو دیگه. ولش کن. زود باش دیگه. ای خدا. آزرا، لباس بچه چقدر نرمه، نه؟ به قدری نرم و لطیفه که همش دلت میخواد برداری و لمسش کنی. میخوای یه جایی بشینیم و حرف بزنیم؟ تو ماشین دستشو گرفته بود و قربون صدقش میرفت. یه جوری که میشد همه ی غمهای عالم رو فراموش کرد. امروز چه اتفاقی افتاد؟ شاهمیر حقمو به هم داد. گفت از این به بعد نفقمو میده، ولی همه ی محبتش به مونا میرسه. الان دیگه همه ی زندگیش مونا و بچهشه. من هیچی ندارم. اونقدر زود عشقشو از دست دادم که هیچی نفهمیدم. از دست دادن عشق معلوم نمیشه، فقط تموم میشه. اگه اون روز شاهمیر کتکم نمیزد، شاید چند روز دیگه منم همینطوری میرفتم بیمارستان و اون دستمو میگرفت، وسایل بچه رو مونا برمیداشت و میآورد. با شاهمیر میرفتیم بیمارستان، مگه نه؟ مردا در مورد بچه هاشون منصف هستن، هرچی هم زنشون رو دوست نداشته باشن، بچه هاشون رو به یه اندازه دوست دارن، مگه نه؟ آره. شاهمیر جانم چی شده؟ لطفاً بهم قول بده که اگه موقع زمان چیزیم شد بچه‌مو به آزرا نمیدی، اونو میکشه. هیچی نمیشه، نه تو چیزیت میشه نه بچه‌مون. من میترسم شاهمیر، میترسم چرا اتفاقی میترسی؟ میفته. این که اولین عمل دنیا نیست.
هیچی نمیشه، بهت قول میدم. شامیر، ازدواجمون که گناه نیست نه؟ نه اصلا. شامیر، بهم قول بده زنه، سوم میگیری ولی بچه‌مو به عذرا نمیدی. خدا لطفا بهم قول بده شامیر، قول بده. پس شاهمیر چرا بچه منو کشت؟ آزرا، چرا اینقدر به گذشته فکر میکنی و همش خودتو عذاب میدی؟ اون توقع داشت که من بهش دلداری بدم و دستشو بگیرم. میخواست با زنش برم بیمارستان. اما چرا من برم؟ چرا برم پیش بچه دومش؟ منم اونا رو وسط راه ولشون کردم. فکر میکرد باهاش میرم و دستش رو میگیرم، ولی من تنهاش گذاشتم. آزرا، اون مرده. راستش مرد خیلی تنها نمیمونه، یه همدرد پیدا میکنه. تو هم که تنها هستی. این قرص آرام بخشه. حتما یه دونشو قبل از غذا بخور، باشه؟ آرومت میکنه. اونقدر آروم میشم که با آرامش بخوابم و خیانت شاهمیر و ظلم مونا رو فراموش کنم. آره، برای چند ساعت همه چیزو فراموش میکنی. آبجی، اتفاقی که نمیفته نه؟ مگه داره چه شاهکاری میکنه؟ یه عمل ساده است دیگه، مگه چیه؟ من به مامان زنگ میزنم. آره بزن. اوه شاهزاده خانم، تلفن رو جواب بده. سرم داره میترکه از درد. مامان چرا جواب نمیدی؟ چی شده پسرم؟ یه خورده نفس بگیر. مامان من نگرانم. دکترها هم که چیزی نمیگن، همه چی پیچیده شده. میترسم یه اتفاقی بیفته مامان. لطفاً دعا کن. پسرم آخه فکر کردی با دعای من درست میشه وقتی اون همه آه و نفرین آزرا دنبالشه؟ ببینم عابده و حنا اومدن اونجا؟ مامان اینجا مشکل پیش اومده، منم نگرانم. شما آخه پسرم برای چی نگرانی؟ خواهرتم یه بار بچه به دنیا آورد، هیچ اتفاقی نیفتاد. زن داداش 2 تا بچه آورده، مامانتم که 4 تا بچه آورده، همشون هم زنده و سلامت. اونم زنده میمونه، نگران نباش. مبارک باشه، پسرتون به دنیا اومد. هم بچه هم مادر حالشون خوبه. خیلی ممنون دکتر. مامان پسرم به دنیا اومد. خدا رو 1000 مرتبه شکر، خدا رو 1000 مرتبه شکر پسرم. به آرزوم رسیدم. خیلی مبارک باشه پسرم، خیلی مبارک باشه. مبارک باشه. مرسی. ممنون. خانم پسر به دنیا اومده؟ بله. تو دهات شما به دنیا نمیاد؟ خدایا 1000 مرتبه شکرت که به شاهمیرم پسر دادی، به خونش برکت بخشیدی. خدایا شکرت. 2 تا نوه پسری که دارین.
ولی آخه این پسر شاهمیر منه، بچه یه پسر دوست داشتنیم. خدا بعد سالها بهش لطف کرده. اگه خدا به آدم بده قربونش برم خوبشو میده. شاهمیر من چند سال درد بی اولادی کشید تا اینکه خدا بهش رحم کرد. میگن نیت باید پاک باشه. آدمایی که نیتشون پاکه خدا ناامیدشون نمیکنه. یه چیزی رو همیشه یادت باشه اقباله، خدا بنده های خوبشو هیچ وقت ناکام و دست خالی ول نمیکنه. اقباله برو شیرینی بیار، میخوام تو همه محل پخش کنم. برو، خدا به شاهمیر من بچه داده. بفرمایید. ها این چیه؟ خودتون گفتین شیرینی بیارم. زهر مار؟ فقط دنبال بهانه‌ای که راه بیفتی بری تو کوچه خیابون. آره؟ کی منتظرته؟ بله؟ پاهامو ماساژ بده. آی چند سال پسرم شاهمیر بی اولادی کشید تا اینکه خدا بهش رحم کرد. میگن نیت باید پاک باشه. از وقتی این دختره اومده تو زندگیت خیلی حواس پرت شدی. الانم که مغازه بسته شده دیگه. ولی خیلی حالش بد بود. مسئله حالش نیست، تقدیرش هم بده. تقدیرم که نمیشه عوضش کرد. من میترسم یه وقت دیوونه بشه. حرفاش خیلی عجیب غریب بود. تو خیلی درگیرش شدی. تو خیلی سختگیر نشدی؟ مشخصه. اینجوری که تو پیش میری منم ناامید کردی. فکر میکردم هر دو با هم عاشق میشیم، ازدواج میکنیم، ولی تو تنهایی عاشق شدی. راستی میگم که تو خونهشون دختر دیگه‌ای ندارن؟ یعنی منظورم اینه که خواهری، خواهر شوهری نداره؟ مشتر داداش چته؟ خیلی منو ترسوندی. ترسیده بودم. ببین درست شبیه توه. میدونی هیچ وقت فکر نمی کردم که واسه بچه اینقدر بیتاب و منتظر بمونم. تو بزرگترین شادی دنیا رو به من دادی. داداش ما رو برسون خونه. حالا چرا عجله دارین؟ حال مونا خوب نیست. کی مواظبش باشه؟ آخه شاهمیر یه نگاه به حال روز من بنداز، یا که حال این دختر رو، این که تازه رفته خونه، زودتر ما رو برسون. باشه
پس یه کاری میکنم، میرم مامانو بیارم، تا اون موقع منتظر بمونین. باشه؟ خیلی خوب، باشه، برو. من میرم دنبال مامان. داداش من اینجا یه بسته مسکن داشتم. آره تموم شد. ولی خیلی زیاد بود. خب یکیشو دادم به آزرا. دیوونه شدی؟ میدونی اون مسکن چقدر قویه؟ بعد تو همشو دادی به اون دختر افسرده؟ وای داداش به اینجاش فکر نکرده بودم. پسرم آخه مگه من میتونم مریضداری کنم؟ پس کی مراقبش باشه؟ من که نمیتونم، حال ندارم. مامان کی از شما بهتر میدونه که بعد از سالها با 1000 نظر و نیاز من صاحب بچه شدم؟ حالا شما مراقبش نباشین آخه کی باشه پس مامان؟ لطفاً بیا مامان، بیا بریم. باشه، چاره ای نیست. ولی این خدمتکارت هم میبریم. دستور رو من میدم ولی اون باید عمل کنه، فهمیدی؟ باشه، من برم به آزرا هم خبر بدم داریم میریم. هیچی نگو. ساکت. اومدم ببینم همه قرصایی که بهت دادم و نخورده باشی. فقط میخواستم همینو بدونم. چرا اومدی اینجا؟ چی کار میکنی؟ زود باش برو. آخه فکر کردم مردی. فقط یکیشو خوردم. من معذرت میخوام. برو. شامیر داره میاد. تو خودتو چی فرض کردی؟ که با تحقیر کردنم جلوی دیگران، با بی‌آبرو کردنم آرامش پیدا میکنی؟ امروز وقتی هیچکی به دادم نرسید ولی تو اومدی و تو ماشین نشستی، فکر کردم که منو درک میکنی و هنوزم یه ذره دوستم داری و عاشقم هستی. من از این حال روزت کاملا ناراحت بودم. گاهی فکر میکنم که همه این اتفاقایی که برات پیش اومده، این روزگاری که الان داری، شاید واقعا حقته. همه اینا واقعا حقته.
اینو بزنم بکشمش؟ فقط یه گلوله لازمه که از دستش خلاص بشی، که آتیش دلت خاموش بشه. با این حرفایی که میزنی احساس میکنم یه هیولا جلوم وایساده. خضر، چرا دنیا گاهی بدتا میکنه؟ دنیا نمیکنه، سرنوشت میکنه. یه جوری کارشو انجام میده که نه میبینی نه میتونی بشنوی. زمانی به خودت میای که کارتو تموم کرده. آخه چه اجباری هست که کنارش بمونی؟ چون عاشقشم. اما اون عاشق تو نیست. قبلا که عاشق بود، ولی آزرا اون مال گذشته است. ولی بازم میتونه عاشق بشه. یه بار که بذر عشق تو دلت خشک بشه آزرا، دیگه جوونه نمیزنه. حداقلش با آدم قبلی نه. قبلا میگفت اگه عاشقش نباشم میمیره، ولی الان میگه اگه عاشقش باشم منم که میمیرم. واسه همینه که میگم بذار بکشمش، برای من کاری نداره. تو به چه حقی این حرفو میزنی؟ خدا نکنه چیزیش بشه. هر چقدرم ازم متنفر باشه دلم میخواد خوب و سالم باشه. تو دیوونه‌ای، هر چی سرت بیاد حقته. تو از کجا میدونی عشق چیه؟ اگه عاشق بودی درک میکردی. تو عشق حتی خیانت معشوق قابل تحمله. ناره، راست میگی. اگه خیانت معشوق بکشتت هم مهم نیست. داداش تو مجردی، اون متأهله. من نمیدونم این چه تقدیریه. اون حتی اگه عاشقتم بشه فقط یه بدبختی به بدبختی‌های دیگه‌اش اضافه میشه. پس من چی؟ دل من. دل تو چی؟ واسه چی کار میکنی؟ طلاقشو میگیری و باهاش ازدواج میکنی؟ یا اینکه میخواین با هم فرار کنین و برین؟ داداش 8 ماه دیگه مونده، فقط 8 ماه. همین که ویزات بیاد باید بری. ببین داداش، تو و مادرت اینجوری به هم میرسین، پس لطفاً به فکر مادرت باش، به مامانت فکر کن. همین. مامان میبینی چه خوشگله؟ به نظرت به من رفته یا به مامانش؟ مادرش چی داره مگه؟ این شاهزاده است. چشماش که دقیقا شبیه توی، لباش به عمش رفته، البته پیشونی شبیه شاه نوازه، پوستش هم که دقیقا مثل پوست خودمه.
باید بریم، وقت قدم زدنتونه. دکتر گفته حتما باید قدم بزنین. شاهمیر، تو کجا میری پسرم؟ این همه پول میدی و خرج میکنی، وظیفه‌شون خودشون ببرن. مادر جان وظیفه ما هست ولی همسر ایشونه. درست میگن مامان. مونا هم که برام خیلی با ارزشه. بله درسته. تو این مسئله که خدا بهت لطف خیلی ویژه داره. شاهمیر، مامان خسته شده، ببرش خونه. خودم با آژانس میرم. تو مراقب بچت باش. دیگم به من زنگ نزن. مامان مگه چی شده آخه؟ فقط چند لحظه میریم قدم بزنیم، بعد خودم میبرمت. به آژانس احتیاجی نیست. شاهزاده منو که نمیتونین تنها بذارین. شما اینجا پیشش بمونین، من زود برمیگردم. خیلی طولش نمیدم. خیلی سرم میخواستم قهر کنم، ولی این بچه کجا مامانشو درک میکنه؟